چی بردارم؟ به به آقای لاکچری هم اومد. چی برداری؟ چی میذاری تو ما که برداری؟ مدرسای مگه من دیوز، مگه من داروخونم، مگه من تانکرم که انذاب میذاری تو من؟ یک شیاب هست میخوای؟ بایستو روزی که 3 سال پیش تمام شده رو بردار بنداز بیرون. مردی که بازم کاره